بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. برادران و خواهرای بسیار عزیز، بسیار گرامی و بسیار محترم، السلام علیکم و رحمت الله. الحمدلله و ثم الحمدلله. شکر و سپاس و ستایش به الله می‌زیبد، پروردگار عالمیان که ما شما را در همه آلات، در همه مراحل حیات از نعمتهای بیشمار خود برخوردار ساخته. نعمتهایی که هر قدر کوشش کنیم حساب کرده نمیتونیم. نعمتهایی که کوشش کنیم به یاد خود بیاریم و تا به یاد خود آورده نمیتونیم. اونقدر نعمتهایی که شکرانش به هیچ وجه انجام داده نمیتونیم. اون پروردگار عالمیان، اون خالق جهان ما شما را همه خلق کرده و باعث انسان خلق کرده، اشرف مخلوقات، و در بین انسان ها به نور اسلام مشرف ساخته و هدایت کرده، در راه اسلام ما شما را قرار داده. و من حیث مسلمان، کسی که تسلیم کرده خود به خدای عالم، من حیث کسی که آگاهانه راه حق انتخاب کرده، من حیث کسانی که وظیفه خلافت در روی زمین درک کردن، من حیث کسانی که هدف حیات با هدایات اسلامی فهمیدن، من حیث کسانی که وظایف و مسئولیت های بسیار سنگین در مقابل خود، خانواده خود و امت مسلمه و جامعه بشری و انسانی داده و این مسئولیت ها را احساس میکنند. پروردگار عالمیان در جمله تمام اون نعمت ها، این نعمت بسیار بزرگ را داره که ما شما را یک جای ساخته در خانه خود. اینجا آمدیم، همه صدها و هزارها جنجال ها را گذاشته و امروز که روز رخصتی هفته است، هر کدام ما شما شاید چقدر جنجال ها و مسئولیت های در دوش داشتیم و در شانه ها داشتیم. گفتیم نه یارو رو بگذاریم، بیاییم به خانه خدا میریم چند کلمه از دین خدا میشنویم، از درباره مسئولیت های خود میشنویم و میخوایم چیزی یاد بگیریم، میخوایم چیزی بگوییم. سبحان الله، این است نعمت پروردگار که توفیق داد ما شما را اینجا بیاییم، اینجا بشینیم و بشنویم و بگوییم. سبحان الله. این مجلس خیر است، این مجلس حسنات است، این مجلس است که ذکر خدا در اینجا صورت میگیره و ملائکه خداوند در اینجا حضور دارند. برای که اینجا مسجد است و خانه خداست و عبادتگاه است. این مجلس دایش ده که برادران و خواهرای بسیار عزیز و گرامی یک جا شوند و با هم مشترکاً درباره مسئولیت های خود تفکر و تدبر کنند و به خدای خود نزدیکتر بسازند. این واقعا مجلس خیر است. ملائکه همه اینجا تشریف دارند. آنقدر ملائکه که ما شما حساب کرده نمیتونیم اینجا تشریف دارند. اگر بینش حق داشته باشیم حضور ملائکه درک کرده میتونیم. اونها بارهای خود را با اساس حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم و این کردن و برای ما شما دعای استغفار میکنن. آیا میتونیم این صحنه را درک کنیم؟ آیا میتونیم این صحنه را به پیش خود قرار بدیم؟ این صحنه حسنات است. انشاءالله احسنات میگیریم، اجر میگیریم و روز قیامت انشاءالله این روز در احسنات ما دیده میشه. خداوند متعال
توفیق بده به ما و شما که از این فرصت، از این کنفرانس، از این برنامه استفاده اعظمی کنیم. خداوند متعال توفیق بده به ما و شما که شکرش ادا کنیم، شکر این نعمت و اظهار قدردانی و دعا برای جوانان بسیار عزیز خود که چنین برنامه را برای انداختن بکنیم و اظهار قدردانی و دعا برای اهل این مسجد، برای بزرگای این مسجد، برای اهل این منطقه، اهل مسلمان که در این مسجد فعال هستند برایشان بکنیم. دعای خیر برای هر فرد، هر برادر و خواهری که یک قدم در این راه گذاشتن بکنیم و در جریان کنفرانس وقتا فوقتا اونا را به یاد داشته باشیم و برای از اونا دعای بسیار مخلصانه بکنیم و به خود دعا کنیم. دعا حب عبادت است، شیر عبادت است. رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه در جریان کنفرانس مهم است که با خدای خود تماس قلبی و ذهنی خود قایم کنیم و وقتا فوقتا راز و نیاز بکنیم در جریان شنیدن صحبت ها، در جریان تفریح ها، در جریان مذاکرات با همین با خدای خود راز و نیاز بکنیم و از هر لحظه بگوییم میخوایم استفاده خوبتر کنم، میخوایم این کنفرانس و این محفل شود که مرا در دنیا با خودت مقربتر بسازه، میخوایم این محفل باشه که در روز آخرت سبب نجات ما از آتش دوزخ گردد. انشاءالله اگر در این کنفرانس با قلب خود، با روح خود، با جان خود، با بدن خود اشتراک کنیم، انشاءالله میتونه این کنفرانس تاریخی باشه در حیات ما، میتونه تغییر جذری در افکار ما، در آرای ما، در عادات ما و در اخلاق ما انشاءالله بیارد و میتونه که در این دنیا هر وقت باز یاد کنیم که همون کنفرانس، همون مسجد که رفتم اونجا شیشتم راستی که از این روز به بعد من این تغییرات در زندگی خود آوردم، این از روز به بعد من اینقدر با خدای خود زیادتر نزدیک شدم، با کتابش نزدیکتر شدم، با هدایاتش نزدیکتر شدم و آله و کارهای خیری را که یاد گرفتم یا یادآوری شدم پور دیگه تعقیب میکنم در زندگی خود. برادر عزیزم، خواهر گرامیم، ما خودت که خداوند متعال خلق کرده، با اهداف خلق کرده. دین اسلام دین اهداف است، دین تنها قوانین نیست، دین تنها تشریفات و مکلفیات، تشریفات و رسمیات نیست، دین هدف است، دین پر هدف است، دین مسئولیت هاست. هر امر دین چه در عبادت باشه، چه در عبادات و معاملات باشه، در هر امر پر از اهداف است و ما همیشه باید سر اهداف فکر کنیم. هدف ما چی است؟ هدف حیاتم چیست؟ و هر امر حیات خود در روشنی و هدف ارزیابی کنیم که آیا این امر زندگی ما، این کاری که من میکنم، ارتباطاتی که با دیگرها دارم، این وقت خود که مصرف میکنم، انرژی خود که مصرف میکنم، پول خود که مصرف میکنم، آیا با هدف حیات ما مطابق است یا نه؟ آیا با اساس هدف حیات پیش میره یا نه؟ اگر نیست چطور میتونم میره من انشالله بیارم به اساس اهداف حیاتی را آراسته بسازم؟ چطور میتونم تغییراتی در زندگی خود بیارم؟ خداوند متعال ما و شما را خلق کرده و ایس بنده های خود ما و شما را خلق کرده تا او را عبادت کنیم. عبادت به معنای وسیع که در اسلام عبادت تنها منظورش از انجام بعض وظایف به شکل تشریفاتی و رسمی نیست، بلکه عبادت تمام حیات انسان در بر میگیره. هر امر حیات، هر عمل ما میتونه به عبادت تبدیل شود و شرطی که در عقیده و عمل نیت ما پاک باشه، برای رضای خدا باشه و به شرطی که عمل ما در چوکات هدایات خداوندی باشه. بر علاوه انجام اوامر خداوند و پیغمبر صلی الله علیه و سلم
ما میتونیم تمام امور باقی حیات خود به عبادت تبدیل کنیم با در نظر داشت این دو شرط و باعث عبد خدا، بنده خدا در هر حالت زندگی کنیم. عبد، بنده مقام بسیار اعلای انسان است. از این مقام که بالاتر مقام برای انسان وجود ندارد. اگر من بتونم باعث عبدالله، باعث بنده خدا زندگی کنم و وظایف بندگی را تا حال توان خود انجام داده بتونم، یقینا که راهی موفقیت امی است. برای عبادت پروردگار ما و شما را خلق کرده و حیات ما و شما را حیات امتحانها و ابتلاها ساخته تا در این دنیا ما امتحانهایی را بگذرانیم. خود حیات امتحان است. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. الله آن ذاتی است کسی که حیات و مرگ را خلق کرده تا امتحان کند شما را که در عمل خود بهتر است. حیات امتحان است. همه حیات امتحان است و همه مراحل حیات امتحان است. اگر صحتمند هستیم در امتحان هستیم که صحت خود چه قسم استفاده میکنیم. اگر مریض هستیم در امتحان هستیم که مریضی را چطور پیش میبریم. اگر ثروت داریم در ثروت ما در امتحان است. اگر غریب و بیچاره هستیم در یک زمان فقیر هستیم از لحاظ مالی، این فقر یک امتحان است. این کنفرانس یک امتحان است که از این کنفرانس چه قسم استفاده میکنیم. این ابتلا است. چرا فرصتی داده شده برای ما و از این فرصتی از ما سوال میشه که از این فرصت چه قسم استفاده کردیم. حیات ما شامل امتحانهای بسیار بزرگی است و امتحانهای بسیار زیاد کوچکی است. حیات خانوادگی ما امتحان است. روابط ما امتحان است. ما با خود چه قسم معامله میکنم، با همسر خود چه قسم معامله میکنم، با اولاد خود چه قسم معامله میکنم، با پدر و مادر خود چه قسم معامله میکنم، با اقارب خود چه قسم معامله میکنم، با تمام دوستها و عزیزهای خود و دیگر انسانها چه قسم معامله میکنم. همهش امتحان است. درک حقیقت امتحان خودش یک موفقیت است. اکثرا ما احساس نمیکنیم که ما در امتحان هستم. میدانیم من ایسه مسلمان که حیات ما یک امتحان است، اما فراموش میکنیم در لحظات مختلف و مراحل مختلف که امیال من در امتحان هستم. امیال من چه قسم عکس العمل نشان بدم که در این امتحان کامیاب شوم. امتحانهای خانوادگی امتحانهای اساسی حیات است. خداوند بارزی که ما را خلق کرد و هدف حیات عبادت ساخت و حیات امتحانها ساخت. ما را باعث خلیفه روی زمین قرار داد. و اذ قال ربك للملائكة انی جاعل فی الارض خلیفه. وقتی که الله سبحانه و تعالی گفت به ملائک که آلا مقرر میکنم خلیفه را روی زمین. خلیفه یعنی جانشین، خلیفه یعنی رهبر، خلیفه یعنی نماینده. خداوند باعث جانشین کسانی که قبلا مثل جریات بودند، خداوند ما را باعث نماینده خود روی زمین، خداوند ما را باعث رهبر روی زمین قرار داد. همه وسایل روی زمینه، همه منابع روی زمینه، امکانات روی زمینه و امکانات در فضا و در آسمان ها، آفتاب و مهتاب و ستارگان در خدمت ما و شما قرار داد تا وظیفه خلافت خود به شکل درست و اعلی انجام بدیم. ولی همه در خدمت بشر است. و سخر لكم ما فی السماوات و ما فی الارض جمیعا. الله و سخر ساخت، در خدمت شما قرار داد آنچه در آسمان هاست و آنچه در زمین است همه ایشان را تا ما وظیفه خلافت انجام بدیم. حیوانات ببینیم در خدمت ما قرار داد، دیگه مخلوقات در خدمت ما قرار داد، ملائکه در خدمت انسان قرار داد.
تا بیاید و برای ما خبرهای خوش بیاره، برای ما هدایات بیاره، همه خدماتی را که مخلوقات دیگه برای انسان میکنن تا ما وظیفه خود درستتر انجام داده بتانیم. و خداوند متعال وقتی آدم علیه السلام خلق کرد برش امسر خلقت تا خانواده را تشکیل بده و خانواده اساس اجتماع است. ما که در خانواده های خود قرار داریم در متن و قانون اجتماع قرار داریم. این خانواده ما را انسان نیک و مؤثر و مفید برای جامعه میتونه تربیت کنه و این خانواده ما را میتونه انسان‌های مضر و بدی خدا را خواسته تربیت کنه. پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه که انسان به اساس فطرت اسلام به این دنیا میآید، مسلمان به این دنیا میآید. همه ما مسلمان به اساس تولدیم و فطرت هستیم و بعد پدر و مادرش اگر پدر و مادرش نیک بود و مسلمان بود و در راه حق بود، اولاد خود در راه حق تربیت میکنه. و اگر پدر و مادرش به دیگر ادیان بود یا به راههای غلط بود، به انحرافات بود، اولاد خود به راه انحرافات میکشانه. الحمدلله ما و شما که همه در خانواده های مسلمان تولد شدیم و کلان شدیم، نعمت بزرگ را داریم. ولی یک تعداد زیاد ما حقیقت تلخی است که در خانواده های خود اسلام به صورت درست نیاموختیم. یک تعداد زیاد ما حقایق درست درک نکردیم. در جریان طفولیت چون انسان اختیار خود ندارد و پدر و مادر کنترل حیات و زندگی اولادها را دارد از لحاظ اختیاراتشان، دیگر اولاد پیش خدا مسئول نیست تا وقتی که بالغ میشن. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که قلم ها خشک گردیده از نوشتن اعمال انسان تا وقتی که بالغ میشن. وقتی که بالغ شدیم بعد از اون که حساب و محاسبه با ما صورت میگیرن و شروع میشه و ملائک ثبت میکنن اعمال ما را. اما متوجه شده باشیم در وقتی که ما بالغ میشیم یا اولادهای ما بالغ میشه، یک عجیب و غریب اولادها عکس العمل در مقابل پدر و مادر نشان میدن. یک احساس لجاجت میبینیم در جوانها، یک احساس خودفکری و خودجویی را ببینیم. در اکثرا اولادا را ببینیم که دمیسن که میرسن که نوجوان میشن فکر میکنن که همه چیز خود ما میفهمیم. مخصوصا در تو جامعه که زندگی میکنیم میگه که پدر و مادرم بیچاره از مملکت دیگه آمده نمیفهمه چیز دیگه، من میفهمم همه چیز و بیگفتی را شروع میکنن. این بیگفتی ها و این دوره پرسش و سوال هدف دارد. هر انسان ولو که در افغانستان ما شما بوده باشیم اگه به یاد خود بیاریم، در 20 سال یک نوع خودفکری و خود بالاتر و بهتر دانستن احساس میکردیم اگه به یاد خود بیاریم. این توسط خداوند طرح شده که هر جوان باید در سن جوانی پیش از این که امرایش حساب و کتاب صورت میگیره و ثبت بشه اعمالش باید این بعض سوالها را بکنه. خداوند خواسته که انسانها راه پدر و مادر اگر در راه غلط باشند بعد از این تعقیب نکنند. چرا؟ بعد از این کارشان حساب صورت میگیره. اینها باید سوال کنن راه پدر و مادر، مخصوصا عقیده و ایمانشانه که اگر عقیده و ایمان غلط داشته باشند باید اولاد خودش در فکر عقیده درست و ایمان درست شود. و در جامعه مخصوصا غرب ما شما میبینیم که اکثر اولادها در این سن سال بعد از این دیگه کاملا خود سر میشن، کاملا در راه خود میرن و بسیار از هزارها چیز اگر چند چیز در گفته پدر و مادر بکنن دیگه زندگی خود، تحصیل خود، انتخاب رشته تحصیل خود، امثال خود، همه چیز بدل خود میکنن. آیا باز در روز قیامت گفته میتونن که من دین خود به خاطر پدر و مادر خود انتخاب کردم؟ نه، همه چیز 99% کارهای زندگی در خودت کردی.
خودت اختیار کردی. آره به دین پدر و مادرت ملامت میکنی. تو خداوند برای تنی مرحله را داد که خودت فکر کنی و خودت سوال کنی همه چیزه. چرا برای حق سوال نکردی؟ این برای جوانایی که در یک فامیل غیر اسلام، فامیل غیر مسلمان کلان میشه و در راه هدایت نیستن. جوانهایی که در جامعه اسلامی یا در خانواده اسلامی کلان میشن، الحمدلله نعمتهای زیادی را اینا از پدر و مادر میگیرن که خداوند اونا را وسیله میسازه برایشان پدر و مادر. و پدر و مادر، کدام پدر و مادر است که اولاد صالح نمیخواهد؟ هر پدر و مادر اولاد صالح میخواهد، اما این خواستن و آرزو کردن کافی نیست. ما باید اقدامات عملی به اساس هدایات خداوند و به اساس عقل و علم خود باید بکنیم برای داشتن اولاد صالح. ما باید در فکر اولاد صالح پیش از حتی ازدواج باشیم و جوانای خود و اولادهای خود نصیحت کنیم که بچه چه قسم فرزند میخوایی، چه قسم اولاد میخوایی داشته باشی. اما تو یک همسر انتخاب کو که مادر اونمو قسم اولادها باشه، که پدر اونمو قسم اولادها باشه. ما باید اولادهای خود در این سن جوانی این تربیه و تعلیم بدیم که همسرشان چه قسم باشه. ما معمولا مثلا در جامعه خود سر بسیار چیزهای خرد و ریزه میپیچیم. مثلا میگیم که بچه همسرت از این قول باشه، از این لسان باشه، یا از این جزئیات دیگه که شاید مفید واقع شه و شاید مفید واقع نشه برایشان. البته اگر خود ما لسانهای جامعه را انگلیسی بیارد صحبت کردن نمیتونیم، قابل فهم است که میخوایم همسر اولاد ما از اون لسان ما باشه، یا دیگر لسانهای خود افغانی ما را نمیفهمیم، قابل فهم است. اما معیار اصلی چی است برای اولاد ما؟ چه قسم اولاد خود نصیحت میکنیم که کدام رقم همسر باید داشته باشه؟ و سنوی ما یا داماد ما چه قسم شخصیت باشه که به ما، به همسر، به اولاد ما و به ذریات ما و به خود ما مفید واقع شود. از اونجا باید پلان گذاری کنیم که چه قسم اولاد داشته باشه و خود ما چه قسم اولاد میخواهیم پیش از ازدواج. و بعد از این همسر خود که به اساس این قسم معیارها و معیارهایی که خداوند متعال برای ما داده و پیغمبر صلی الله علیه و سلم داده، بعد از اون که انتخاب کردیم اینا رو چه قسم زندگی میکنیم و چه قسم دعا میکنیم برای داشتن اولادهای صالح. ربنا هب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرة اعین و جعلنا للمتقین اماما. پروردگارا برای ما نصیب کو، برای ما عنایت کو همسرها و اولادها، همسرها و اولادهای نیک که روشنی چشمهای ما گردند، روشنی چشمهای ما گردند که هر وقتشان ببینیم چشمهای ما روشن شود، سر عملشان ببینیم چشمهای ما روشن شود، سر طرز تفکرشان ببینیم که صحبت میکنن چشمهای ما روشن شود، سر شخصیت هایشان ببینیم چشمهای ما روشن شود. و جعلنا للمتقین اماما. و پروردگارا ما را از جمله امامهای متقین بساز. امام متقین یعنی اولاد ما و ذریات ما و خانواده ما که خداوند ما را به حیث امامشان مقرر کرده، اونا پیروهای متقی باشند، اونا کسانی باشند که با تقوا باشند و من خودم با تقوا باشم، اولادم با تقوا باشه، همسرم با تقوا باشه. تقوا به حیث معیاری برتریت و موفقیت که در اسلام تعیین شده. انشاءالله صحبت خدمت شما صبح تقدیم میشه که سر جزئیات از این که چطور یک فضای پر تقوا را در خانواده خود محکم بسازیم و قایم بسازیم، جزئیاتش زیادتر صحبت میشه خدمت شما. ولی این دعاها باید دعای عملی باشه. وقتی دعا را میکنیم برای همسر خود و برای اولاد خود، ما باید قدم‌های عملی برداریم که من یک قسم اولاد و یک قسم همسر که میخوایم، پس چه قسم باید طرز زندگی ما باشه، طرز تفکر ما باشه. ما چطور قربانی ها و فداکاری ها در این رابطه، چطور حاضر شوم که از مفاد مالی و مادی خود بگذرم تا این که یک قسم اولاد داشته باشم.
این قسم اولاد وقتی به وجود میاد که اول من خودم ممثل خوب در خانواده برش باشم، همسر ممثل خوب در خانواده برش باشم و راهنمایی لازمه را وقتا فوقتا بر از اینا ما درس بدم و همچنان با کسانی رفت و آمد داشته باشم که از اولادهای از اولادهای ما بیاموزه، از اونا برایس کاکاها و عمه‌ها و خاله‌ها استفاده مثبت از نشست و برخاست با اونا بکنم. ما باید با خانه‌های خدا نزدیک زندگی کنم، با مساجد خدا نزدیک زندگی کنم تا اولاد ما با آسانی به مسجد برود، تا مسجد رفتن برش مشکل نباشه و اولاد ما در فضای مسجد کلان شود، در فضای خانه خدا کلان شود. ولو که این خانه ما که در نزدیک مسجد است یک آپارتمان است، یک خانه ساده و خرد است، یک خانه است که به او از قیمتی که به او شکلی که میخوایم اون خانه را در سبرهای دور از مسجد داشته باشم نمیتونم داشته باشم، اما خیره به خاطر خدا، به خاطر اولاد صالح خود حاضر هستم که یک خانه ارزان قیمت، یک آپارتمان در نزدیک مسجد بگیرم تا اولاد من با مسجد به آسانی رفت آمد کرده بتوانم. ما با مسجد نزدیک می باشم که اولاد ما واقعا از این چیزی بیاموزم. مسجد تماس میگیرم که او مسجد فضای تقوا داشته باشد، او مسجد فضای آموزش و تعلیم داشته باشد، او مسجد فضای اخوت و برادری و نیکی داشته باشد. و الحمدلله به صورت عموم همه مساجد دارن و اگر ندارن وظیفه محض، وظیفه اول خودم است که مساجد خود با او معیارها آراسته بسازیم و به اداره مسجد این پیشنهادهای خود بکنیم که مسجد چه قسم باید مسجد باشه که اولاد ما به شوق به این مسجد بیاید، جوانهای ما به شوق به این مسجد بیاید و وقتی به این مسجد آمدن خسته نشن و نگویم که دیگه من به مسجد نمیرم برای اینکه چیز نفهمیدم، برای اینکه گپایش بیخی خسته کن بود برای من. باز سخنرانهایی در مسجد انشاءالله داشته باشیم و داریم که اولادهای ما واقعا منور شوند از صحبت از اونا، قلبهایشان به شور بیاید، روشنی در قلبهایشان پیدا شود هر دفعه که در مسجد میاید، اذهانشان روشن شود و از مساجد هر دفعه که میبرایم باید تعهد با خدای خود بهاید که من آنی که خدا را عبادت کردم زندگی خود بعد از این در بیرون هم میخوایم به عبادت تبدیل کنم. ما میخوایم به احساس صراط مستقیم که از خدا طلب کردم میخوایم بعد از این زندگی کنم چند ساعت دیگر تا دیگر نماز. مساجد خانه های خداست، مساجد ملکت شخصی هیچ انسان و هیچ کسی نیست و اداره های مسجد الحمدلله اداره های صالح هستند. اگر خدا ناخواسته اونا بعضی چیزها را متوجه نشدن، این وظیفه ما و خودت از برادر عزیز و خواهر عزیز که به توجهشان برسانیم و اداره مسجد اداره صالح بسازیم و خداوند به اداره های مسجد که مسئولیت بسیار بزرگی در سر شانه های خود دارند توفیق بده که درک کنن این حقایق و مسئولیت های خود در مقابل مخصوصا اولادها و جوانها درک کنن که ما چه قسم فضا را در اینجا مساعد بسازیم که جوانها با شوق و ذوق به اینجا بیاین و با شوق و ذوق به اینجا باشن، نرن زودی که از مسجد نبراین. پروگرام های متنوعی داشته باشیم که اینا هر کدامشان مسجد باعث خانه خود فکر کنن و باعث جای تعلیم و علم و جایی که اینها را الهام ببخشن، انسپایر کنن. این قسم یک جای میخوایم باشد برای اولادهای و اولادهای ما که یک تعداد شاید بگویم ما اولاد خدا نمیتونم با مسجد بیارم، برسی که در اول کوشش نکردیم حال متاسفانه بلی نمیاید، ولی بعضی ما شاید در ابتدا کوشش کردیم، در خودی کوشش کردیم که اولادهای خدا تا وقتی که به اختیار ما بود آوردیم، ولی وقتی که کمی خودسر شدن و کلام شدن حال نمیاید و رنج میبریم، قلبی با خون میباره که چرا اولاد به مسجد نیست. انشاءالله میایم اگر ما در مسجد از ابتدا آورده میشن یک دوره که اینا دور میشن یا ضعیف میشن در ایمان خود یا اینا تحت تاثیر تبلیغات بیرونی یا بعضی دیگه چیزا قرار میگیرن، با انشاءالله که تا وقتی که کوشش بندگی خود بکنیم اونا پس میاد. اطمینان باید داشته باشیم که انشاءالله اولاد ما اگر صالح کلام شدن
در ابتدا انشالله پس میاین رجوع میکنن. این یک امتحان است برای ما که اولاد ما که دور است ما چی میکنم در این جریان، چقدر وظیفه خود در مقابلش انجام میدم، چطور الهیش نمیکنم و چطور کوشش های بندگی و انسانی خود دوام میدم و چطور دعا برش میکنم، چطور وقتا فوقتا اونا را تازه بسازم ایمانشان در خانواده قانون است، فضای است که ما شما را به خدا نزدیکتر میسازند. اگر با همسر خود با اولاد خود ارتباطات صالحانه داشته باشیم، ارتباطات بر اساس هدایات خداوند داشته باشیم، ما شما را خداوند متعال در خانواده ما اجر عظیم میده. انما اموالکم و اولادکم فتنه و ان الله عنده اجر عظیم. خداوند میفرماید که اولاد شما و مال دارایی شما فتنه هستند. فتنه یعنی امتحان. اکثرا فتنه در فارسی درست فهمیده نشده و حتی اگر بلا میگیم، بلا هم در عربی امتحان است. ابتلا از لغت بلا میاد. ابتلاات در فارسی یاد میکنیم. اولاد امتحان است برای ما. هر مرحله اولاد امتحان است. وقتی که در راه خدا هستند، وقتی که در راه خدا نیستند، وقتی که صالح هستند و به گفته ما هستند و وقتی که بیگفتی میکنند، هر حالتش امتحان است. ولی خداوند متعال میگه لا یکلف الله نفسا الا وسعها. هیچ مسئولیت، هیچ مکلفیتی انسان ندارد. خداوند مکلف نمیسازد هیچ کس را مگر بعد وسع توانش. ما تا جایی که کوشش و توان انسانی خود را به خرج میدیم، برادر خوار عزیز مایوس نباش. مایوس نباش، اولاد در راه حق میآید. اگر تو کوشش بندگی کردی، دوام بده کوشش در حتما میآید. ولی جامعه متاسفانه جامعه که فسادهای اجتماعی بسیار در او عام است، جامعه که اولاد ما را از پیش ما می‌ربایند و توسط وسایلی که در مابین خانه های ماست، تلویزیون ها و غیره می‌ربایند. اولادهای ما را از ما دور می‌سازند. اولادهای ما را با ارزش های غیر اسلامی اونا را کلام میکنند. ما خودت رنج میبریم، یقینا که رنج میبریم. اما اگر کوشش واسه خود به خرج بندازیم، خداوند به اون واسه کوشش ما برکت میندازد. خداوند متعال ما را توفیق میده و اولاد ما را توفیق میده که نه تنها از جامعه پرفساد از نگاه اجتماعی و اخلاقی و خانوادگی نجات بیابند، بلکه دعوتگرهای اسلام شوند، بلکه کسانی شوند که بیرق اسلام بالا کنند. اونها کسانی باشند که دیگرها را تنویر کنند، روشنی بیندازند در قلب‌هایشان، در اذهانشان. ما امروز جوان‌هایی داریم، ببینید که چون این کنفرانس برای ما کلام‌ها دایر میکنند، ما را والدین دعوت میکنند که بیاین راجع به اسلام بیاموزیم، بیاین راجع به خانواده‌ها بیاموزیم، بیاین تربیت اسلامی را اگر درست متوجه نشدیم از کنفرانس‌ها بیاموزیم. این جوانای عزیز ما سفیرهای اسلام هستند. این جوانای عزیز ما کسانی هستند که در این جامعه کلان شدند، در این فساد این جامعه کلان شدند، در این محیط و در این مکتب‌ها رفتند، همه چیزهای بد و منفی را دیدند. اما با کوشش‌های ناچیز پدر و مادر و با کوشش‌های مخلصانه خود این جوانها، خداوند متعال نتونه اینا را نجات داد، بلکه اینا را علم بردارهای اسلام ساخت. اینا را بیرق اسلام به دستشان داده که استاد شوند و کار کنند برای اسلام. امروز اسلام در پیشرفت است، ولی خوار برادر عزیز با وجود بعضی تبلیغات منفی، با وجود تبلیغات منفی البته زیاد است، با وجود بعضی خبرهای ناخوشایند درباره اسلام و مسلمان ها که در جهان واقع میشه و در امریکا و کانادا واقع میشه، ما خبر خوش داریم. خبر خوشی است که اسلام در پیشرفت است. اسلام در پیشرفت است. در جامعه امریکا در سال 2001 محاسبه توسط اصلاح، یک مؤسسه بسیار بزرگ اسلامی شد و یک احصایه گرفتن که 1200 مسجد در سال 2001 اونا حساب کردن. خب البته یک مساجد شاید حساب نشده باشه، کسایی که رسمی نیستن و مشهور نیستن در بین دیگه مساجد، اما 1200 مسجد حساب شد. در سال 2011 دسامبر پارسال وقتی احصایه صورت گرفت
1200 مسجد به 2100 مسجد تبدیل شده. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. مساجد دو چند شد. در این 10 ساله که همه تبلیغات بر علیه اسلام و مسلمین است، مساجد دو چند شد. مکتب‌های مسلمین، مکتب‌های فول تایم برای جوان‌ها و اولادهای ما دو چند و سه چند شد. تعداد جوان‌های ما به اسلام که پابند شدن زیادتر شد. همراه بعضی جوان‌های فامیل خودم چند روز صحبت می‌کردم، میگفتن که می‌خوایم همسر نیک و همسر محجب، همسر پابند به اسلام پیدا کنیم. ما گفتم عزیزان، ان شاءالله بسیار زیاد است. من در وقتی که 25 سال پیش می‌خواستم ازدواج کنم، من فقط دو شرط داشتم. میگفتم من می‌خوایم کسی ازدواج کنم که پابند به اسلام باشه و تعلیم یافته باشه. اصلا امکان نداشت. من در تمام امریکا هر روز سفر می‌کردم واسه اینکه کار خود. هر مسجدی که میرفتم از امام مسجد پرسان میکردم که کدام فامیل مسلمان در اینجا میاد مسجد خانواده‌اش میشناسیم که اولاد مسلمان داشته باشه، دخترهای مسلمان محجب داشته باشه. در تمام امریکا و حتی در کانادا من نیافتم. و من می‌خواستم که برم پاکستان ازدواج کنم، افغانستان ازدواج کنم که یک همسر داشته باشم که حداقل بعضی فرایض اسلام انجام بده. تا اینکه خداوند لطف کرد در امریکا یک همسر صالحه برای من خداوند پیدا کرد، ولی بسیار سخت بود. اما امروز برای شما جوانای عزیز، شما می‌بینید که چقدر جوانهای نیک و صالح در بین افغانهای ما در کانادا و امریکا تشریف دارند. ولی خبر خوش است، اسلام در پیشرفت است، مسلمین در پیشرفت است، تعداد مراکز اسلامی و مؤسسات اسلامی در پیشرفت است. ما باید استادشیم جوانهای خود را حمایت کنیم، همکاری کنیم با اینها که علم اسلام را بلند کردن. ما پدرها و مادرها همه امکانات در اختیار از یا بگذاریم. ما بزرگان مساجد در اختیار از یا بگذاریم. اگر مساجد اینا پیش نبرن ما پیش بردن نمیتونیم. این حق است، این گپ حق است که ما نمیتونیم، برای اینکه ما تجربه این مملکت برابر از یا نداریم، ما آشنایی با این مملکت برابر از یا نداریم. ما تجارب دیگه داریم از افغانستان و میتونیم از تجارب خود اینا را ان شاء الله مستفید بسازیم، اما بگذاریم رهبری مساجد به این جوانها. این جوانها ان شاء الله محیط مسجد، محیط جوانها و اولادهای با محیط بسیار سالمتر میسازند. و طبعا ما بزرگای ما کسانی هستند که باید اینا شامل هم باشند و اینا را رهبری کنند، راهنمایی کنند و از تجارب از اینا جوانها مستفید شوند. اما بگذاریم تصمیم گیری را برای جوانای خود در هر مسجد خود. اینا واقعا ما دیدیم تجربتا. ما با تنها 57 مسجد در واشنگتن دی سی شب و روز با تماس هستم با رئیس وظیفه خود که معاون شورای مساجد برای 7 سال بودم و از تمام مساجد تجربه داریم کدام مساجد موفق است کدامش نیست. هر مسجدی که به دست جوان هاست بسیار موفق تر است نظر به مساجدی که به دست بزرگاست. و هر مسجدی که اردو جوان ها و بزرگا را داره موفق تر است. چرا از اردو استفاده میشه؟ وقت کم است، بسیار گفتنی ها زیاد است. برادران و خوارای عزیز، که ما شما دعا کنیم و در بار خداوند متعال که توفیق ما بده که از این کنفرانس استفاده ازمی کنیم. پروردگارا خودت که لطف کردی و به جوانهای ما توفیق دادی که توی کنفرانس دایر کنن و ما را توفیق دادی که به اینجا بیاییم. الهی ما را توفیق بده که استفاده احسن از این مسجد، از این کنفرانس کنیم. الهی ما را توفیق بده که از هر لحظهش، از هر دقیقهش و هر ساعتش استفاده خیر کنیم. الهی ملائکت در اینجا حاضر داشته باش. الهی شیاطین و جنیات کافر از یه دور داشته باش. خداوندا خیر ما را، خیر همه حضار گرامی مجلس، خیر فامیل های ما را، خانواده های ما را و خیر همه مسلمین در سرتاسر جهان و خیر ملت مظلوم ما را پیش بیار و این کلمات ناچیز ما را قبول دربارت کن و در قلب‌های برادران و خوارای عزیز ما جا بده و توفیق ما بده که به اساس از عمل کنیم. الها پروردگارا دعای ما را بپذیر. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آله و صحبه اجمعین برحمتك یا ارحم الراحمین.